سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم به بررسی 7 کمبود شایع مواد مغذی در بدن که همه ما باید بدانیم ویدیو رو برای شما تهیه کرده ایم. کمبود مواد مغذی در بین گروه‌های سنی مختلف شایع است. بسیاری از مواد مغذی برای سلامتی ضروری اند، گرچه تامین اکثر این مواد مغذی از یک رژیم غذایی متعادل امکان پذیره، اما رژیم غذایی معمول ممکنه از نظر این مواد مغذی دچار فقر باشه. در این ویدیو 7 کمبود مواد غذایی رو با همدیگه بررسی خواهیم کرد. اولین مواد کمبود آهنه. آهن یک ماده معدنی ضروری است. این ماده معدنی یکی از اجزای بزرگ سلول‌های قرمز خونه که در اون با هموگلوبین متصل میشه و اکسیژن رو به سلول‌های بدن منتقل میکنه. در واقع دو نوع آهن در بدن وجود داره. اولی آهن هم می باشه. این آهن بسیار خوب جذب میشه و فقط در غذاهای حیوانی یافت میشه، مثل گوشت قرمز که حاوی مقادیر زیادی از این ماده هستش. اما نوع دوم اون آهن غیر هم هستش. این آهن هم در غذاهای حیوانی و هم در گیاهان یافت میشه. کمبود آهن یکی از رایج‌ترین کمبودهای مواد مغذی در جهانه که بیش از 25% از مردم جهان رو تحت تاثیر قرار میده. در حدود 30% از زنان به دلیل وقوع قاعدگی ممکنه به دلیل از دست دادن خون ماهانه کمبود آهن وجود داشته باشند و تا 42% از زنان جوان و باردار نیز ممکنه کمبود آهن داشته باشند. علاوه بر این، گیاهخواران خطر کمبود بیشتری در مورد این مواد رو تجربه خواهند کرد، زیرا این افراد فقط آهن غیر هم مصرف می‌کنند که به اندازه آهن هم جذب نمی‌شود. علائم کمبود آهن معمولاً شامل خستگی، ضعف عمومی، ضعف سیستم ایمنی بدن و اختلال در عملکرد مغزه. ویتامین C میتونه جذب آهن رو افزایش بده. خوردن غذاهای غنی از ویتامین C مانند پرتقال، کلم‌پیچ و فلفل دلمه‌ای در کنار غذاهای غنی از آهن میتونه به جذب آهن کمک شایانی بکنه. دومین مواد کمبود یود هست. یود یک ماده معدنی ضروری برای عملکرد طبیعی تیروئید و تولید هورمون‌های تیروئیدی است. هورمون‌های تیروئید در بسیاری از فرآیندهای بدن مانند رشد بدن، رشد مغز و حفظ استخوان نقش مهمی دارند. همچنین یود میزان متابولیسم بدن شما رو تنظیم میکنه. کمبود یود یکی از شایع‌ترین کمبودهای مواد مغذی است که تقریباً 1/3 جمعیت جهان رو تحت تاثیر قرار میده. شایع‌ترین علامت کمبود یود بزرگ شدن غده تیروئیده که به آن گوات نیز گفته میشه. همچنین این کمبود ممکنه باعث افزایش ضربان قلب، تنگی نفس و افزایش وزن بشه. کمبود شدید یود به خصوص در کودکان با آسیب‌های جدی همراهه که ممکنه باعث عقب ماندگی ذهنی و ناهنجاری‌های رشدی بشود. بعضی از کشورها غنیسازی نمک خوراکی با یود رو مجاز می‌دونن که با موفقیت میزان کمبودها رو کاهش میده. مواد بعدی کمبود ویتامین D هست. ویتامین D یک مواد محلول در چربی که مانند هورمون‌های استروئیدی در بدن کار می‌کنند. این ویتامین از طریق جریان خون به داخل سلول‌ها حرکت می‌کنه و به اونها فرمان میده که ژن‌ها رو روشن یا خاموش کنند. تقریباً هر سلول در بدن گیرنده ویتامین D داره. ویتامین D با قرار گرفتن در معرض نور خورشید از کلسترول موجود در پوست تولید میشه. بزرگسالانی که کمبود ویتامین D دارن ممکنه دچار ضعف عضلانی، از دست دادن تراکم استخوان و افزایش خطر شکستگی شوند. همچنین کمبود ویتامین D ممکنه در کاهش عملکرد سیستم ایمنی بدن و افزایش خطر ابتلا به سرطان نقش داشته باشه. افرادی که کمبود این ویتامین رو دارن باید از مکمل استفاده کنند یا در معرض آفتاب قرار بگیرند. مواد بعدی کمبود ویتامین B12 است. B12 که به نام کوبالامین نیز شناخته میشه، یک ویتامین محلول در آب برای تشخیص خون و همچنین عملکرد مغز و اعصاب ضروریه. هر سلول در بدن برای عملکرد طبیعی به ویتامین B12 نیاز داره، اما بدن قادر به تولید اون نیست. بنابراین باید اون رو از طریق غذا یا مکمل‌ها دریافت کنید. ویتامین B12 همینطور به مقدار کافی در غذاهای حیوانی یافت میشه. یکی از علائم رایج کمبود ویتامین B12 کمخونی است که نوعی بیماری خونی است که گلبول‌های قرمز خون رو بزرگ میکنه.
علائم دیگر شامل اختلال در عملکرد مغز و افزایش سطح هموسیستئینه که یک عامل خطرزا برای چندین بیماری است. مواد بعدی کمبود کلسیومه. کلسیوم برای همه سلول‌های بدن ضروری. استخوان‌ها و دندون‌ها به این ماده نیاز دارند، به ویژه در مواقع رشد سریع در دوران کودکی نیاز بیشتری به این مواد دارند. کلسیوم به عنوان یک مولکول سیگنالینگ عمل میکنه. بدون اون قلب، عضلات و اعصاب نمیتونن کار کنند. رایج‌ترین علامت کمبود کلسیوم پوکی استخونه که با استخوان‌های نرم و شکننده مشخص میشه. علائم کمبود شدید کلسیوم در رژیم غذایی شامل نرمی استخوان در کودکان و پوکی استخونه. به ویژه در بزرگسالان مسن‌تر این پدیده به وضوح دیده میشه. گرچه بهتر کلسیوم را از غذا به جای مکمل دریافت کنید، اما به نظر میرسه که مصرف این مکمل ها به نفع افرادی است که رژیم غذایی کافی ندارند. مواد بعدی کمبود ویتامین A هست. ویتامین A یک ویتامین محلول در چربی به فرمدهی و حفظ سلامت پوست، دندانها، استخوانها و قشای سلول کمک میکنه. علاوه بر این رنگدانه‌های چشم تولید میکنه که برای بینایی بسیار مهمه. ماهی، مرغ و لبنیات یافت میشه. بتا کاروتن که بدن رو به ویتامین A تبدیل میکنه رایج‌ترین شکل نوع این ویتامینه. بیش از 75% افرادی که از رژیم غربی استفاده میکنن بیش از مقدار کافی ویتامین A دریافت میکنن و نیازی به نگرانی در مورد کمبود اون ندارند. کمبود ویتامین A میتواند آسیب دیدگی موقتی و دائمی چشم بشه و حتی ممکنه منجر به کوری بشه. کمبود ویتامین A همچنین میتونه عملکرد سیستم ایمنی بدن رو سرکوب کرده و مرگ و میر رو افزایش بده، به ویژه در میان کودکان و زنان باردار یا شیرده. و آخرین ویتامین کمبود ویتامین منیزیومه. منیزیم یک ماده معدنی کلیدی در بدن شماست. این ماده برای ساختار استخوان و دندان ضروریه. همچنین در بیش از 300 واکنش آنزیمی بدن دخیله. تقریبا نیمی از جمعیت ایالات متحده کمتر از مقدار مورد نیاز منیزیم دریافت می‌کنند. کمبود منیزیم در خون با چندین بیماری از جمله دیابت نوع 2، سندروم متابولیک، بیماری قلبی و پوکی استخوان همراهه. کمبود این ماده ممکنه به دلیل بیماری، مصرف دارو، کاهش عملکرد هضم غذا یا مصرف ناکافی منیزیم ایجاد بشه. علائم اصلی کمبود شدید منیزیم شامل ریتم غیر طبیعی قلب، گرفتگی عضلات، سندروم پای بیقرار، خستگی و میگرنه. اما در افراد دیابتی مقاومت به انسولین و فشار خون رو بالا میبره. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید، اون رو لایک کنید و همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.